دوستای عزیز، میخوایم یکی از تجربیات زندگی خود با شما شریک بسازم. مدت 3 سال میشه که در کشور جرمنی زندگی میکنم، در شهر هامبورگ آلمان. و یک از تجربیاتی را که من در مدت 3 سال آموختم این بود که زبان در زندگی انسان خیلی یک نقش عالی داره. اگر یک انسان قادر به تکلم چندین زبان باشه، زبانهای بین المللی، او در هر گوشه و کنار دنیا اگر مهاجرت کنه و اگر سفر کنه با هیچ گونه مشکلی روبرو نمیشه، یعنی مشکلات کمتر داره. و من ای آموختم که آموختن یک زبان بهتر از خواندن یک رشته تحصیلی است. اگر ما 4 سال یک رشته تحصیلی را بخوانیم و در پهلوی از ما یک زبان بین المللی را صحبت نتانیم، ارزش امی رشته تحصیلی ما کمتر از این زبان است. یعنی اگر یک انسان بتانه چندین زبان بین المللی را تکلم کنه یا صحبت کرده بتانه، خب یاد داشته باشه و او اگر بخواهد در هر کشوری جهان اول مدرن سفر کنه، میتونه که با فرهنگ و شرایط او امو کشور خود زود عیار بسازه، میتونه یک زندگی بهتر برای خود داشته باشه. ما در کشور جرمنی اشخاص زیاد را دیدم که ماستر هست، دکترا داره، یعنی پی اچ دی داره از رشته های مختلف، اما اونا تسلط به هیچ یک از زبان های بین المللی نیست و مشکلات های فراوان داره در این کشور. اما کسایی را هم دوستایی را دارم که در این کشور جرمنی چندین تا زبان های بین المللی را درست صحبت میکنه، تکلم میکنه، اما در اینجا راحت تانسته برای خود یک بزنس شخصی را اندازی کنه، راحت تانسته که یک رشته بهتره در اینجا اگر بخواه ادامه تحصیل بده میتونه بخونه. و این تجربیات شخصی ما بود. و برای دوستایی که میخواه از نکات کشورهای دیگه، از دیگه نقاط کشورها مثل کشورهای پسمانده مثل افغانستان و بعضی از کشورهای مثل سوریه، عراق، کشورهای جنگ زده میخواین به کشورهای دیگه سفر کنه، بجای از اینکه میخواین 3 سال و یا 4 سال دانشگاه بخوانن، ما توصیه می است که بجای صرف کردن وقت خود در این بخشا بهتری است که یک 3 تا 4 تا زبان زنده دنیا را یاد بگیره و این زبانهایی را بیشتر کمک میکنه تا جایی که یک رشته تحصیلی را بخونه. پس توصیه ما ای است که زبان جدی بگیرین. همون قسم که ما و شما در دوران مکتب و پندون هم خواندیم که زبان وسیله افهام و تفهیم است، یعنی با این زبان ما میتونیم، با یادگیری چندین زبان ما میتونیم با افراد مختلف در هر گوشه و کنار دنیا ارتباط برقرار. اگر ما رشته های مختلف طبی را یا رشته های مختلف انجینری را و یا رشته های مختلف علوم طبیعی و انسانی را یاد داشته باشیم و در پهلوی از او زبان که یک وسیله افهام و تفهیم است و زبان نداشته باشیم، یعنی چندین تا زبان بین المللی را یاد نداشته باشیم، ما همین معلومات را و همین انفارماسیونی که ما در ذهن خود داریم نمیتونیم میره برای دیگران انتقال بدیم. پس ما از همون داشته هایی که چندین سال ما تحصیل کردیم از اونا استفاده کرده نمیتونیم. پس بهتری است که اگر پهنتون میخوانیم و هر کاری را که میکنیم در زندگی خود کوشش کنیم که یک چند تا زبان زنده دنیا را یاد بگیریم در پهلوش. زبان واقعیت وسیله افهام و تفهیم است و ما را کمک میکنه که با دنیای مختلف، با تکنولوژی مختلف، با افراد مختلف
ارتباطات داشته باشین و از چیزهای جدیدی که در دنیا کشف شده به زبانهای مختلف، دانشمندای مختلف نظرات خود شیر کرده، برای ما شریک ساخته. و اگه بتانیم و اگه بخوایم از نظریات مختلف دانشمندای مختلف استفاده کنیم، یگانه راه حلش است که باید زبان ما رو بفهمیم. اگه بخوایم از تکنولوژی اونا استفاده کنیم، باید زبان تکنولوژی ایزو، اگر انگلیسی است باید انگلیسی رو بفهمیم. اگر دوج یا آلمانی است آلمانی رو بفهمیم، اگر روسی است زبان روسی رو بفهمیم، اگر فرانسوی است و یا چینی است اما زبان مربوطهش باید بفهمیم. پس دوستای عزیز، کوشش کنین در هر جایی که هستین هر دقیقه وقت خود به جای دیدن تلویزیون، به جای به اصطلاح صحبت کردن که هیچ جایی را و هیچ درد را دوا نمیکنه، کوشش کنین از 5 دقیقه حداقل روزانه وقت خود برای یادگیری یک زبان مصرف کنین، استفاده کنین، تا ای که بتانین با همین 5 دقیقه وقتی که روزمره برای آموزش زبان استفاده میکنین و در آینده بتانین که به اصطلاح به رویاهای خود برسین و از این طریق بتانین که به اهداف خود زودتر برسین. پس کوشش کنین زبان دوستای عزیز جدی بگیرین.